ساکنان خوجند به قیمت شدن راهگیرهای نقلیات شهری یک نوع حساسیت دارند، زیرا آن را علامت بلند شدن نرخ‌های دیگر می‌شمارند. 20 درم زیادتر شدن راهگیرها سر از 4 مارس بسیاری ها را نگران می‌کند. اما یک مارسکه قیمت دیگیش نرخ‌ها قیمت شد. بازارم قیمتی شد. کاتشک‌ها بیخی‌ها همش قیمتی نیستند. همش بگیریم. همون نرخ همون راهکار مثلا یکو 30 باشد بود، ممکن شما ماشو همه یکو 20 میداد شاپینگ کارش نبود. بعد یکو 50 شد راهکار نرخ نوایان با برنده شد. باور کنید. راننده ها پاسخ میدهند که 2 هفته پیش 1 لیتر بنزین 7 سامانی و 20 درم بود. حالا نرخ آن از مرز 8 سامانی گذشته است. نرخ گازی مایع نیز از اول سال 12% بیشتر شد. همچنین رانندگان میگویند نه فقط سوزشواری بلکه قسم‌های احتیاطی به علت بسته بودن مرزها و بند ماندن بار تاجران افزایش یافته است. زبچه‌های همه چیز قیمت شده. 800 تومانی چیز 1600 تومان. قیمت شدن راهگیرها سبب جنجال‌ها در نقلیات نیز می‌شود. چون قیمت شده است شوفرها که جنگ و جنجال می‌کنند، لیکن شوفر نفهمه که شوفر بیام از اول بشنه آسانه. چون که هر خیل آدم خلق هر خیل میفهمیده که های نمیفهمیده که های. یک مشاهده دیگر این است که ظاهراً مردم اکنون کمتر از نقلیات شهری استفاده میکنند و صف پیاده‌گردها در حال افزایش است. بعضی استودنت ها مجبور میشن که پای پیاده تا دانشگاه روند پول اکنام میکنند، چون که 10 درم برای استودنت پول است. شد که راهگیرها رنگی پیشتر میشد با نظم میشد. مقامات ولایت میگویند امکان بلند نبرداشتن نرخ در میان نبود. اگر همین کارو نکنیم روز از روز نقلیات ها فرسوده شده، خودش که خراجاتش که پوشانده نمیتونه مجبور بازار میبرد. بازار براندن با حالتی وزنی ما دچار شدن ما. برای همین ما مجبور شدیم که در خط‌سیرهای داخلی شهری یک سامانی سینم از افزایش نرخ خود راننده ها هم شاد نیستند. این من میخواهم که از کارگرهای همین حکومت با تلویزیون برآمده همین خلق بفهمانند که این وقت اینچه هر روز قیمت نمیشد، ما حرکت میکنیم که همین گاز و بنزین رو همش ارزان کنیم. در ولایت سوخت نزدیک 5000 نقلیات مسافرکشان خرد و کلان در 360 خط سیر فعالیت میبرند و قسمی از آنها دولتی هستند. اما آنهایی هم که با نقلیات شخصی خود در خط سیرها به مسافرکشانی مشغولند از سوی مسئولان وزارت نقلیات تنظیم میشوند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.